تاپیکمون در رابطه با cooking هست. Phrasal verb ها. Number 1. Eat out. To eat outside your home, especially in a restaurant. بیرون غذا بخوری، مخصوصاً اشاره داره به رستوران رفتن. For example, we usually eat out on Thursdays. ما معمولاً پنجشنبه ها بیرون غذا میخوریم. Eat up. To eat until everything is finished. این یکی به این معنیه. کل غذایی که جلوت گذاشتن رو بخوری. Eat up and we will go for a walk. مثلا یه قول میتونه باشه. غذا تو کامل بخور بعدش میریم پیاده روی. Next. Pig out. To eat a lot of food. همونطور که از معنیش میشه حد زد، جنبه خوبی نداره. یعنی پرخوری کردن. We pigged out on all the delicious cakes. حرف اضافه رو توجه کنید. On. در رابطه با کیک ها پرخوری کردیم. Whip up. To prepare a meal very quickly. سریع غذایی رو آماده کنید. I have just enough time to whip up an omelette. وقتم در حدیه که فقط میتونم یه املت آماده کنم. و اما آخری. Pick at. To eat only a small amount of your food, showing no interest or enjoyment while you eat it. علاقه‌ای به خوردن نشون ندی، بی اشتها بازی در بیاری. یه مقدار کمشو بخوری مثلا. John picked at his food in a bored way. یه طور کسالتباری بی اشتها بود به غذا. حالا بریم با همدیگه مثالای بیشتری رو هم بررسی کنیم. ممنونم از همگی.